بیاین بریم طرف طفولیت خودتان. در سن چند سالگی از مکتب فارغ شدین؟ مکتب خوب مختل شد. مکتب ما به خاطری که در 57 کودتا شد. وقتی کودتا شد استادای ما تعدادشان دستگیر شدن به نام خوانی، شعله‌ای، دموکرات و امثال هم. بعضشان متاسفانه کاملا ناپدید شدن، یعنی کشتن. بعد من دقیقا این کار که شد من با پدر خود گفتم هیچ ممکن نیست که من در اینجا بمانم چون درس خواندن نمیتونیم. با هزار جنجال گفتم میریم کابل. گفت کابل خب ما نه پیسه داریم به اون اندازه، نه تواناییش نداریم، تواناییش نیست کجا بریم. از دوستای نزدیک شاهدام نیست که ما بریم. بالاخره من زیاد فشار آوردم، گفتن میریم کابل. بالاخره از میوه و چیزا کم میکنیم، یک اتاق میگیریم. کابل که آمدیم پرسان کردیم، معلومات گرفتیم، دیدیم که کابل بدتر از از قشلاق. بعد از اون گفتم من میرم خارج تحصیل میکنم. این پدر ما ایران ما یعنی چی تا کابل آوردیم حالا میخوای خارج. اون زمان خب موبایل چیزا هم نبود، تلفن هم نبود که با فامیل مشوره کنن. خب گفته هیچ ممکن نیست. اول خب ما پیسه رفتن نداریم، اول خب پاسپورت نداریم، ویزا نداریم، پیسه رفتن نیست. چطور؟ من گفتم هیچ ممکن نیست. یا ما اجازه میدین که میریم یا خود ما همیشه توکل به خدا میریم. اینو خب بعد اینا صحبت کردن، یک مقدار از طرف قرض کردن، ما رفتیم ایران، قاچاقی، ایران پاکستان فرانسه. قاچاق رفتیم؟ قاچاق رفتیم کاملا تا فرانسه را. به خاطر که یک چانس عجیب داشتیم که در ایران لیسه را که خواندیم، وقتی در ایران رسیدم شاه هنوز حاکم بود، حکومت پادشاهی بود. وقتی سقوط کرد ما را نمیخواستن که درس بخوانیم. بعد از یک مکتوب از آمده بود که مهاجرین افغان شما مثل مهاجرین عراق بگذارین درس بخوانه. اولین مهاجری که برای درس رفته بود ایران من بودم، چون سالها میرفتن برای کار میرفتن، قدیم ها میرفتن. شما اولین نفر بودین که به خاطر درس خواندن رفتین؟ به خاطر مسائل سیاسی، نه به خاطر اینکه ما بمانیم کار کنیم. یک ایرانی بود، بچه یک صاحب بانک بود و این رقیب ما بود در درس. ما بچه گدا تقریبا هیچ چیز نداشتیم. من اولین روز که از لیسه برآمدم، رخصتی که شد، من رفتم یک نصف نان خریدم با یک کمی پنیر، در یک پارک رفتم، در یک چوکی نشستم، هم نانم میخوردم، درس که روز خوانده بودیم مرور میکردم و بعد یک اتاق پیدا کرده بودیم، در کتابخانه کار میکردیم. بسیار وضع ما خراب بود. متأ این بچه صاحب بانک بود. یک 4 ماه مثلا 4 ماهگی اول میشد، سالانه رو من از پیشی میگرفتم. بعد اگه 4 ماه هم من اول میشدیم، سالانه رو اول نمره میشد. بسیار دوست صمیمی هم بودیم، بسیار به اندازه دوست که بعد یک روز من گفتم که من میرم خارج. به من گفت که خارج از ایران؟ گفتم ها. گفت از چه رقم میری تو؟ تمامی چی راه ها بسته است. در اون زمان تازه بنی صدر رو مسعود رجوی فرار کرده بود طرف فرانسه. حکومت ایران به اندازه قیدگیری میکرد که با شرکت هایی که تیکت میفروشن، تیکت چیز طیاره، دستور داده بود که تا زمانی که فرد ویزای کشور مربوطه را نداشته باشه و از به اصطلاح ولایت مکتوب نداشته باشه برش تیکت نفروشین. من گفتم که بر من گفت که این وضعیت است. گفتم از کجا میدانی خودی؟ گفت بچه کاکایم در یک شرکتی تیکت فروشی کار میکنم، مسئولش است. گفتم دیگه وقتی که بچه کاکای دو شرکت مسئولش است دیگه نمیتونه یک تیکت بری من چه کنه؟ این دوستی ما، این رفاقت ما چی شد؟ این که اصلا ما رو جز فامیل میدانیست. هم رفاقت بود هم رقابت بود کاملا. بعد گفت که این رو صحبت کنیم. رفته بود صحبت کرده بود، بعد دوباره با من خبر داد، گفت که بسیار خطر داره، خطر جانی داره. من گفتم که اگر دوست در روز خطر به درد نخوره خود چی روز به درد میخوره؟ در روزهای ساده دوستا زیاد میشه. کاملا روز واقعی دوست واقعی فهمیدن زمانی میشه که تو نیاز داری و او میتونه. بعد گفت که خب من باش با پدر خود صحبت کنم، پدر خود واسطه کنم سریمو، کاکای خود یا مامای خود. بعد این واسطه شده بود برای من از تیاری کویت، تیکتش گرفته بود. چانس تان یک دفعه بالا رفت دیگه. تیکت گرفته بود و نام من، عکس و تمام چیزا رو زده بود، به من آورد.
پیسه گفت نمیگیریم، چون وضع او بسیار بالا بود، وضع بسیار خوب بود. گفت مسئله پیسه نیست، مسئله است که خدا نخواسته کدام خطر ما نیفتیم فامیل ما. بعد قاچاقی رو وارد پاکستان شدیم. یکی از هموطنان ما در پاکستان در کویته از ولایت غزنی، او چی برای کسایی که در خارج میرفت ویزا و پاسپورت تقلبی درست میکرد. خب این در کویته که رفتیم به من این طرف و طرف صحبت کردن چرا آمدی چی میکنی؟ گفتم این تا برنامه داریم، تیکیت طیاره هم داریم، متعاد پرواز از اسلام آباد است. شما در ایران هستین؟ نه رفتیم کویته رسیدیم. خب کویته رسیدین باز. بعد از ده ما یکی از آجیس نامش نمیگیرم، آجیس به هر جای باشد اصلی که از کشور هاست، به اندازه با من همکاری کرد که اینمی نفر پیدا کرد. پاسپورت تقلبی ساخت برای من، ویزای تقلبی ساخت برای من و پاسپورتم از زمان جمهوریت ساخت. هنوز من پاسپورت نگاه کردم متا پاره است، دلیلش که میگم پاره است بعد میاد پیسم گفت امی قاچاق بر فکر میکنم پیسم نگرفت، به خاطر گفت از دوستای مهاجی بود، از اون چیز بود، آبروی چیزی بسیار بالا بود. بعد روزی که ما رفتیم در اسلام آباد، امی آجیس از قریب ماست، ما رامرایی کرد اسلام آباد رفتیم. در اسلام آباد من وضع مالی من به اندازه خراب بود که یک یخنقاق به اصطلاح نداشتم. با لباس وطنی و این لباس وطنی که کسی که تحصیل کرده و با این لباس عادی دیگه. بعد امی آجیس یخنقاق خود کشید به من داد و هنوزم یخنقاقش من آوردم با خودم است، چون با تا فعلا نگاهش کردیم اینو. بعد از اسلام آباد ما را تو میدان هوایی راهنمایی کرد. همون نفر پلیس پاکستانی که باید تیکیت و ویزای من ببینه، او را هم در جریان گذاشته بودن، حتما پیسه داده بودن، نفرایش بودن. رفتیم، اما ویزا و پاسپورت هم صفحه‌ای که ویزاست باز کرد، او یک نگاه انداخت دوباره به من داد. خودم در طیاره کویت نشستیم، پرواز کردیم، یک ترانزیت داشتیم در دبی. در دبی با کلی میدان‌های هوایی حکومت ایران دستور داده بود که کسایی که از ایران چی دارن تیکت دارن باید چندین بار چک شود. اونا میترسیدن که افراد سیاسیشون فرار نکنن. وقتی که رسیدیم ویزای چیز من که دید که از ایران پرواز آمده تیکت، با من راهنمایی کرد که شما برین دو دفتر بشینید. من فکر کردم که مسئله خراب شد، به خاطر که پاسپورت چیزا جعلی بود. نه، به خاطر که چون از ایران تیکت گرفته بودم، بنابراین چون حکومت ایران از اونجا هم سیاستمدارایشان در حال فرار بودن. اون گفته بودن هر کس که از ایران تیکت گرفته باید دقیق چک شود که نباشه که نفرای ما نباشه. دقیقاً. بعد از او نفر مامور خاصی چی آمد به من گفت که شما از ایران، من داستان قصه کردم که افغانستان حکومت به اصطلاح کمونیستی آمد، فرار کردیم، در ایران درس خواندیم، زمان شاهی والد مکتب شدیم. از یکی از دوستای ما گفتم تیکت فروشی کار میکرد، اما واقعیت ها رو بهش گفتم. این واقعیت ها رو که گفتم من بسیار تعجب کرد که واقعا حرفای راست میگه. نه منکر شدیم، نگفتیم که این تقلبی نیست و ویزا درست است و پاسپورت، اما کل مسئله رو گفتم. پاسپورتم گفتم تقلبی است، ویزام تقلبی است، تیکیتم نباید میگیرید. اقرار کردیم 100%. بعد از این که ایران من رفت مدیر خود بود، مدیرش عرب بود و لباس عربی داشت. او فارسی حرف زدن نمیتونست. بعد یک نفر ترجمان آوردن، با مدیرش صحبت کرد. منم این داستان برای مدیرش گفتم. بعد مدیرش گفت بکس زیر بکس هم یکی از افغانا تحفه داده بود، یک بکس عادی، چون کل ما بسیار غریب بودیم. و من میگفت بشردوست ما اینجا آمدیم در ایران مشغول کار شدیم، در حالی که آرزو و آرمان ما بود که مثل خودت درس بخونیم. تا خودت هم آرمان ما رو پورا کردی، بنابراین هر چیز از لیست ما باشه کمک میکنیم. اما مدیر که گفته چرا باز کن که بکس باز کن، بکس که باز کرد یک 3-4 تا لباس عادی و یک کتاب در بین ازی. کتاب هم تاریخی غبار. این قدر کتاب. ایره که پرسان کرد که کتاب چیست، بعد من توضیح دادم، اون نفر مترجم ترجمه کرد. هیچ قابل باور نیست. اما مدیر گفت که اجازه بدین که پرواز کنم، در حالی که گفته بودم ویزا تقلبی است.
از ویزای فرانسه گفتم تقلبی است، پاسپورت تقلبی است و تیکیت هم تقلبی گرفتیم به خاطر که نفر واسطه داشتیم. ایره گرفته اگر نه حق نداشت با ما بدون ویزای واقعی تیکت بفروشه، چون گفته بود که باید ویزای واقعی باشه تیکت بفروشین. اما با همه این مدیر گفت که اجازه بدین که پرواز کنه. دیگه ما هم در آخرین لحظات رسیدیم در طیاره که پرواز کرد. طرفی آلمان، در آلمان یک ترانزیت بود، منتها ترانزیت آلمان در داخلی هواپیما بودیم، نیم ساعت یک ساعت ترانزیت بود. بعد ما را در پاریس پایین کرد. در پاریس که پایین کرد من دیگه بدون پایین که میشه راه مخصوص دارم، مسافرین میره چیزاش تک میکنه. من با اونا نرفتم، من مستقیم پلیس ها میگردن در میدان هوایی. من مستقیم رفتم به پلیس خودم معرفی کردم، گفتم که من افغان هستم، اینی داستان ماست، به این دلیل آمده. و اینو تو یک دلیل آمده ما. این طرف من به انگلیسی فرانسوی من نمیفهمیدم، به انگلیسی بسیار شکسته. اون انگلیسی چندان خوب نبود. این ایران مانده بود که یک مجرم میاد خودش پای خود میه. با جایی که ما تلاش میکردیم که تر میشدیم به عنوان مثال که شاید نفهمن که تقلبی است، چون همه چیز درست بود. طبیعت این مخابره کرد به دفترش، از دفترش دو تا پلیس آمد و یک مامور آمد من برد یک اتاق خاص. تقریبا 1.5 شب روز در میدان هوایی فرانسه زیر تحقیقات بودیم. یک مترجم آورده بودن. تشناب که میرفتیم هم پلیس با ما بود. اینا که تحقیق کردن حرفا رو شنیدن، چیزا رو کتاب گرفتن به مترجم دادن که چی نوشته است. او کتاب خواند چند جملهش. بعد اون نفر میشناختم، کتاب گفت که یک مورخ بسیار مشهور افغانستان است و اسنادای من کاپی در مکاتب از افغانستان هم گرفته بودم، نمرات خود از ایران هم گرفته بودم. ایران به اونا نشان داد و ترجمه کرد، گفت این خب بسیار عالی، نمرات از این چیز عالی است. بعد با من یک ورق داد که شما میتونید داخل خاک فرانسه شوید. وقتی ساعت 10 شب میدان هوایی تقریبا کسی نیست، ما فرانسه پاریس هم نمیشناسیم و فرانسوی هم نمیفهمیم، پیسه هم در جیب نیست که ما چی کنیم. بعد یک 3-4 نفر نشسته بودن منتظر دوستایشان بودن که باید می آمدن ساعت 10. فکر میکنم از یکی از کشورها. یکیش با برود خود بازی میکرد. گفتم این حتما یا افغان است یا ایرانی است. رفتم سلام علیکی کردم و بعد پرسان کردم، گفت که من چیستم، این منتظر دوستای خود هستم، فکر کردم که یک پرواز از ترکیه میاد. خودم معرفی کردم، بعد گفت که من باید همکاری میکنم تا جایی که میتونم. خب ما را در موتری که همکارای دوستای خود گرفت، موتر ما را گرفت و بعد یک جای برد، یک هتل خرد ارزان قیمت معرفی کرد. گفت معذرت میخوام میهمان زیاد آمده، جای نداریم. بعد صاحب هتل گفت که پول ازش نگیر، من پولش میدم، فردا من میایم. من فکر کردم که خداحافظی میکنم میره. فردا آمد گفت که من باید افغانا رو پیدا کنم. افغانا رو در پانتون پیدا میکنم. افغان که پیدا کردیم، سلام علیکی کردیم. این افغان خدا شهید است که مثل یک برادرش آمده باشه. هیچ از خود پرسان نکرد که از کدام منطقه افغانستان، از کدام قوم مثلا فلان، از کجا هست، فقط به نام افغان. دیگه بسیار همکاری کرد. رفتم و کارهای اداری را پیش برد، درخواست پناهندگی کرد و امثال هم. یک داستان بسیار عجیب و غریب است که یعنی چانس با ما نمی بود، هیچ ممکن نبود که دقیقاً واقعا چانس کردن یاری کرد. و ما پاسپورت هم نگاه کردیم، تیکت طیاره هم نگاه کردیم، متو پاره کردیم به خاطر که با ما از پاکستان وقت پرواز کردیم. گفت که وقتی در مقصد رسیدی پاسپورت هم باید پاره کنی، دور بندازی و تیکت هم دوباره بر نگردانه، چون پاسپورت که باشه میفهمه که از کجا تیکت گرفته، از کجا است. دقیقاً که وا افشانشن نیک شما دوباره بر نگردانه، چون بعضی کسا دیپورت میکنه. وقتی دیپورت میکنن در کشور دیپورت میکنن که از اون کشور تیکت گرفته باشه و دیگه این که جان از اونا در خطر نیفته و افراد فاش نشه. مطمئن من کلش پاره چی نکردم، دور ننداختم، یادگاری پاسپورت بعضی ورقایش هست، بعضی تیکتش هست که با خود. بسیار خوب، یک سرگذشت واقعا بسیار پر از شور و هیجان بود.